با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 62مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. اخبار این هفته مربوط میشه به چی بیشتر؟ اخلاق. در برنامه این هفته ابتدا به موضوع اسیدپاشی در اصفهان و پیدا کردن ریشه های آن پرداخته می شود. بعد گزارش کوتاهی از تظاهرات روز چهارشنبه در اصفهان داریم. سپس سخنان رئیس جمهور منتخب در رابطه با امنیت و منکر و ارتباط آن با بورسیه ها. بعد از آن سخنان شنیدنی رئیس هیئت مذاکره کننده راجع به مذاکرات و یکی دو خبر کوچک و بزرگ دیگر. بدون شک یکی از مهمترین اخبار هفته گذشته ماجرای اسیدپاشی در اصفهان بود. اکثریت مردم معتقدند که این موضوع به مسئله آمران به معروف و ناهیان از منکر بی ربط نیست. دلیل این طرز تفکر مردم هم مربوط میشه به سخنان و موضع‌گیری های متولیان اخلاق در کشور. حجاب، عفاف از مسلمات بی تردید حکم خدا در قرآنه. حجاب دیگه امروز مسئله فرعی نیست، شده مسئله اصلی. دختر خانوم بد حجاب و بی حجاب به رشد علمی هم نمیرسه. خانم مریم میرزاخانی هستند که بالاترین نشان ریاضی رو در جهان کسب کردن. حالا خودتون راجع به رابطه رشد علمی و حجاب قضاوت کنید. اما اگر بخوایم بدونیم که در نظام مقدس چه معیاری برای رشد علمی بانوان در نظر گرفته شده، باید بشینیم پای صحبت‌های آقای جنتی. تو دانشگاه دانشجو نمره میخواد، هر چی بهش بگی برای این نمره گوش میده. خانم دانشجو، شما اگر خواستی بیای دانشگاه، دم دانشگاه مأمور گذاشتیم، اگر حجابت بد بود شما راه نمیدن، و اگر هم احیانا راه دادن اومدی بدون در نمرت اثر میذاره. یعنی به زور نمره هم که شده خانم ها باید حجاب سرشون کنن و به قول دیگه از نظر مردان خدا نمره گرفتن در دانشگاه ربطی به دانش اون دانشجو راجع به اون درس نداره، ربط به حجابش داره. از جیره‌خواران حقوق بگیرن خودتون شروع کن. اونی که سر برج میاد از شما حقوق میگیره، مزایا میگیره، ناچاره بخشنامه شما رو عمل کنه، دستورالعمل شما رو عمل کنه، تو ادارات تو هر جای دیگه اینا رو ملزم کن باید حجاب اسلامی رو رعایت بکنی. یعنی دستمزد کاری که یک نفر انجام داده به خاطر اینکه زن هست ربط داره به نوع پوششش، همون چیزی که اینا بهش میگن رعایت حجاب. این هم یه اهرم زور و فشار دیگه برای وادار کردن خانم ها به اون کاری که نمیخوان انجام بدن. خب قصه حجاب مسئله روز جامعه است و دغدغه قاطبه متدینین. مسئله حجاب از احکام قطعی اسلامه. بیش از 10 آیه قرآن گویای حجابه و 10 ها روایت. یعنی حجاب خیلی مهمه و اگر کسی حجاب رو رعایت نکنه مثل اینه که احکام اصلی دین رو رعایت نکرده، و اگر کسی احکام اصلی دین رو رعایت نکرده حکم اینه داره که از دین خارج شده. کسی هم که از دین خارج بشه میدونین که اسلام رحمانی چطور باش رفتار میکنه. اما حالا حجاب چطور باید رعایت بشه؟ همه فقها هم در معنای حجاب متفقند. میگویند حجاب این است که خانم خودش را بپوشاند تنها وجه و کفین. نزد اکثر فقها که بعضی از فقها اونم قبول ندارن، اکثر فقها میگن تنها وجه و کفین مجازه، اونم به صورت ساده نه آرایش کرد. تنها وجه الکفین. البته منم نمیدونم وجه الکفین یعنی چی، ولی فکر میکنم منظور ایشون کف دستها و قرص صورت بشه، چون گفتن بدون آرایش. به هر حال این معیار حجاب هست که جزء احکام اصلی دین هست. حجاب نقش اثرگذار داره در جامعه، تنها یه مسئله شرعی نیست، مسئله شرعی است که هزار فلسفه داره. نسل را حفظ میکنه، جلوی حرامزادگی رو میگیره. جلوی حرامزادگی رو میگیره. پس جلوگیری از بدحجابی مثل جلوگیری از بروز حرامزادگی در جامعه است. متاسفانه امروز ما مشکل داریم با مسئله حجاب. نمیدونم باید چی کار کرد. باید یک ستاد مقتدر برای بررسی مسئله حجاب به وجود بیاد
معنی ستاد مقتدر رو هم در نظام مقدس همتون میدونید. حالا متوجه شدین که این آقایون که خودشونو مردان خدا مینامند راجع به حجاب چطور فکر میکنن و چطور حاضرن به هر زوری متوسل شن تا اون پوشش مد نظرشون رو روی خانوم ها بگذارن. اما منبع این تأکیدات و حساسیت ها روی مسئله حجاب از کجاست؟ اگه گفتین وضع حجاب را، وضع حفاف را، وضع تقیدات پایبندی را خانوم ها باید مراقبت کنن. این حجاب مایه تشخص زن است، برخلاف تبلیغات ابلهانه و ظاهر بینانه مادیگرایان مایه اسارت زن نیست، مایه آزادی زن است. مایه آزادی زن است، آزادی که حق انتخاب لباسش رو هم ندارد. خلاصه این داستان حجاب سر دراز دارد و برمیگرده به شعار یا روسری یا توسری. اسلام جلو شهوات رو میگیره. اسلام نمیگذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون رو میکنن. پوستشون میکنن. اون زمان با چاقو و تیغ پوست میکندن، الان پیشرفت کردن با اسید پوست میکنن. خلاصه این اسلام رحمانی یا لااقل این اسلام رحمانی که این آقایون متولیانش هستن پوست میکنه. بنابراین ماجرای اسیدپاشی در اصفهان به کسانی که هیچ دشمن شخصی نداشتند و همگی خانم بودند به مسئله اجرای احکام اصلی اسلام بی ربط نبوده. جنجالی به نام اسیدپاشی در اصفهان از سایت‌ها و شبکه‌های اجتماعی تا صفحه اول بعضی روزنامه‌ها. واقعیت ماجرا چیست؟ در طول یک سال گذشته 4 مورد اسیدپاشی در مقاطع مختلف که 2 مورد اول اون به خاطر اینکه عدم آسیب جدی و حتی عدم پیگیری در سیستم نیروی انتظامی و قضایی انعکاس خاصی نداشته، ولی مورد آخر چون این اقدام منجر به یک آسیب به یکی از خانم‌ها شده است باعث ایجاد حساسیت رو در بین مردم شده. یعنی این عادیه، اینقدر حساس نشید، از این اتفاقا قبلا هم افتاده بوده. ولی یافته‌های پلیس نشون میده که این فرد احتمالاً از یک شخصیت ضد اجتماعی رنج میبره. احتمالاً نه، قطعاً. مثل اکثریت کادر بسیج و نیروهای خودجوش ولایت مدار. متاسفانه پیرامون این حادثه شایعاتی زیادی توسط افراد غیر مسئول و برخی از شبکه‌های اجتماعی شده است که هیچ کدوم صحت نداره. یعنی با اینکه هنوز تحقیقات تموم نشده و کسی رو دستگیرم نکردن مطمئنن که این شایعات اصلا صحت نداره و با توجه به پیشینه نظام مقدس مردم فهیم ایران در این گونه موارد مطمئن میشن که این شایعات حتما صحت داره. سرنخ‌هایی به دست آمده، مظنونینی شناسایی شدن، 3 نفر هم دستگیر شدن. امیدواریم که به نتیجه برسیم و البته هنوز انگیزه فرد این کار میکنه یا چند فرد این کار میکنه معلوم نیست، ولی اون چه که قربانیان حوادث این چند روزهای اخیر گفتن به نظر میاد که ضارب 1 نفر بوده. با اینکه 2-3 نفر رو دستگیر کردن ولی احتمالاً ضارب 1 نفره، یعنی احتمالاً 1-2 نفر رو الکی دستگیر کردن و این قتل‌های زنجیره‌ای که ضارب 1 نفر بود و هیچ کسی به ضارب دستور نداده بود که ضربه بزنه، اینجا هم احتمالاً ضارب 1 نفره. بعضن رسانه‌های خارجی و مغرضین تلاش میکنن این رو به دفاع از حجاب و اینها منسوب کنن که این واقعا واقعیت نداره. خانواده‌های متدین و نوعاً متعهدی هستن. هر کس بخواد به کشف حقیقت کمک کنه مغرضه و رسانه‌ای وابسته است. این خانواده ها مؤمن و بعضاً متدین هستن. در ضمن در حجاب هم هیچ اجباری نیست. نیروی انتظامی هم خیلی مهربانه. نیروهای ولایت مدار و خودجوش هم نداریم. توجه کردی؟ اینا رو من از طرف سردار گفتم که بدونید. اما مردم اصفهان این حرفها رو باور نکردند و روز 4 شنبه 30 مهر
جلوی ساختمان اداره دادگستری شهر اصفهان جمع شدند. مردم که نگران امنیت فرزندان، همسران و مادرانشون بودند، با سر دادن شعارهایی خواستار پاسخ مقامات قضایی شدند. بعد صدا این صدای داد ما، صدای فریاد ما. ابلاغی برای بنده صادر شده به عنوان رئیس ستاد تشکیل شده از طریق دادستان محترم کل کشور. ستاد ویژه‌ای تشکیل شده متشکل از تمام سیستم هایی که میتونن توی این قضیه کمک بکنن و کار به جد داره تعقیب میشه. ببینید ماهیت کار اینه که زمان بره ممکنه 2 روز 3 روز 5 روز 10 روز طول بکشه. لذا این دغدغه و این نگرانی رو برای ما ایجاد نکنه که مسئولین با مسامحه دارن برخورد میکنن. اصلا به هیچ عنوان اینطوری نیست. دستگاه قضایی به عنوان قسمتی از حاکمیت وظیفه‌ش هست با تمام قدرت این قضیه رو تعقیب بکنه و عامل را به بدترین وضع موجود به سزای عملش برسونه. یقینا و ببینید اجازه بدید ببینید تحقیقات مقدماتی یقینا تو بین شما حقوقدان هم حضور داره. ببینید تحقیقات مقدماتی دادسرا و به خصوص این پرونده محرمانه است. من اگر بیام اینجا اعلام بکنم که من خواهشم اینه که ببینید فرصت ها رو از هم نگیریم. الان امروز من به جای اینکه بشینم و تمرکز پیدا بکنم به این پرونده، وقتم صرف این قضیه شده. اما از اونجایی که ایشون پاسخ قطعی و قانع کننده‌ای به مردم نداد، صحبت‌های ایشون با شعارهای اعتراضی مردم قطع شد. سوال ما فقط همینه، چرا با وجود این همه دوربین مداربسته توی این خیابونا که در سالهای مختلف بهانه‌ای بود برای شناخته شدن خیلی از افراد که حتی کاری نکرده بودن، چرا این جوابگو نبود؟ یکی از سوال‌هایی که برای مردم اصفهان پیش اومده بود همین بود که چطور دوربین‌های مداربسته‌ای که سبب دستگیری برخی از مردم میشن اینجا عمل نکردن. و پس از اون مردم عصبانی باز هم به سر دادن شعارها ادامه دادن. این تجمع با حضور گسترده نیروهای انتظامی و گارد ضد شورش به خیابان چهارباغ هدایت شد و در اونجا مردم با برخورد امنیتی و خشن نیروهای گارد ویژه متفرق شدند و بر اساس برخی شنیده‌ها 4 نفر هم در این گیرودار دستگیر شدند. اما درست در همان زمانی که در اصفهان گارد ضد شورش مردمی که برای اعتراض به اسیدپاشی به خیابان‌ها آمده بودند و با باتوم نوازش می‌کرد، رئیس جمهور منتخب در زنجان راجع به امنیت صحبت می‌کردند. مباد فردا که نخواهد بود تحت لوای شعار زیبای امر به معروف و نهی از منکر در جامعه ما ناامنی آغاز شود. اساس معروف امنیت است. آقای روحانی یه جوری میگن مباد، مثل اینکه تا الان تو سوئیس زندگی میکردن. 35 ساله که ارمغان امر به معروف و نهی از منکر به اسم تأمین امنیت جز ناامنی برای مردم ایران نبوده. شما هم آقای روحانی اگر واقعا به این حرفای خودتون باور دارین، تشریف ببرین یه سر برین پیش برادران خودجوش ولایت مدار و اونجا بگید مباد، چون این مردمی که الان دارین براشون صحبت میکنین خودشون از قربانیان همون ناامنی ها هستن. چند نفر در این کشور خودشان را متولی اخلاق مپندارند. بله، اینم بعد در جمع آیات اعظام بفرمایین، چون اونها خودشون رو متولی اخلاق میپندارن.
چه شما بپندارین چه مپندارین. خلاص آقای روحانی، اگر شما خیلی ناراحتین که چرا اون افراد خودشون رو متولی اخلاق میپندارن، یه سر تشریف ببرین پیش خود اون افراد و این حرفا رو اونجا بزنین، چون در بین این مردم هیچ کس خودش رو متولی اخلاق نمیپنداره. و مباد که منکر را تنها به یک مسئله خلاصه کنیم: دروغ را منکر نپنداریم، تهمت را منکر نپنداریم، رشوه‌خواری را منکر نپنداریم، بورسیه های تقلبی را منکر نپنداریم. بله، اتفاقا به مطالب قابل تأمل و خوبی اشاره کردین. دروغ، تهمت، رشوه‌خواری، بورسیه های تقلبی، که اتفاقا راجع به این آخری یعنی بورسیه های تقلبی صدا و سیمای ملی گزارشی پخش کرد چند روز پیش که بعد نیست قسمت‌هایشو با هم ببینیم. اولین بار سال 1372 بود که مجلس شورای اسلامی با اعلام تردید و تشکیک درباره نحوه بورسیه شدن برخی افراد تحقیق و تفحص از وزارت علوم را تصویب کرد تا مشخص بشه آیا دولت وقت افراد مورد نظرش رو بدون طی مراحل علمی و قانونی بورسیه میکنه. سال 72 که من معاون دانشجویی وزارت علوم شدم، اداره بورسا در اختیار ما بود. من می‌دیدم که اینها یک قانون و مقرراتی گذاشتن که افراد عادی که در امتحان سراسری اعزام قبول می‌شوند نمی‌توانند بروند. در آن دولت اتفاقی که افتاد این بود که معاونت دانشجویی وقت وزارت علوم برنامه‌ریزی کرده بود و عده‌ای از یک طیف سیاسی خاص را بورس کرده و به خارج فرستاد. بسیاری از کسانی که در هیئت مؤسس یا شورای مرکزی یک جناح خاص سیاسی هستند و دکترا دارند و فارغ التحصیل انگلستانند، عمدتاً در آن دوران اعزام شدند. در حوالی سال 72 یک طیف سیاسی خاصی از انگلستان، بله، خود حاج آقا حسن خان روحانی هم جز همون کسایی بودن که از همین بورسیه‌ها گرفتن و مدرک دکتراشون در سال 1374 یا 1995 از یک دانشگاه در اتفاقا انگلستان دریافت کردن. یعنی یه جورایی ایشون هم جز همون بورسیه‌های سفارشی بودن. بنابراین این ماجرای مبارزه با بورسیه‌های غیرقانونی هم از اون ماجراهای پیچیده است که امیدواریم پیچش باز شه تا مردم هم بفهمن که چه بلایی سر پولاشون اومده. باید با فساد مقابله بشه. فساد چیزی نیست که یک روز و 2 روز ریشه کن بشه. سالها و سالها ریشه دوانده. خیلی به شما قول بدیم یه سری شاخه های فساد رو بزنیم، اما این درخت کهنسالی که میوهش هم هنزله تا کی میشه از ریشه هاشو در آورد با خداست. بله، این درخت 35 ساله که ریشه دوانده و مثل درختان جنگل گلستان به این راحتی ها ریشه کن نمیشه. بیشتر مثل یک غده سرطانی میمونه که همه جا پخش شده و یک جراحی درست حسابی میخواد برای در آوردنش. به هر حال این بخشی بود از سخنان آقای روحانی در تهران یک روز قبل از سخنرانی زنجان. آقای روحانی در این سخنرانی هم راجع به امنیت و اخلاق یه سخنانی راندن. شما بهترین علم و فناوری داشته باشید، اگر خود شما در خیابون که راه میرید احساس امنیت نکنید، برای شما اون زندگی و اون جامعه ارزش داره؟ معلومه که نداره. برای همین هم هستش که همه این مغزها از کشور فرار میکنن. اگر خدای ناکرده روزی فرا برسد که نیروی امنیتی که باید نیروی آرامش جسم و روان ما باشه تبدیل بشه به نیروی ترس و دلهره و اضطراب، دیگه اون جامعه و تلاش در اون جامعه برای ما ارزشمنده؟ خدای ناکرده. متاسفانه خدا کرده. شاید هم خدا ناکرده، ولی یه کسای دیگه به اسم خدا کردن. یعنی نیروی امنیتی رو تبدیل کردن به نیروی مخرب و ضد امنیت مردم. و جواب این سوال شما رو آقای روحانی اون بچه‌هایی که اون پایین نشستن میدونن. شما بهتر این سوال رو برای یه کسای دیگه مطرح کنید
همون کسانی که متولیان اخلاق در کشور هستند. کشور از آن مردمه، مال مردمه و تا به این باور همه نرسند. حالا یه تعبیر من بکنم ممکنه نیاز به توضیح داشته باشه. رأس حاکم باشه یا رأی حاکم باشه؟ من اینجا یه تعبیری خدمتون ارائه بدم. اینجا رأی رأس حاکمه، یعنی یه کسانی در رأسن که خودشونو آیت الله یا نشانه خداوند میدانند و در نتیجه رأیشون هم رأی خداونده و با همین منطق بقیه رأی ها به حساب نمیاد. در یک کلمه صاحبان کشور آحاد ملت بزرگ این کشور هستند. اگر در چنین جامعه قرار گرفتیم اون وقت جامعه ما نخبه پرور خواهد شد. اون وقت دیگه فرار مغز نخواهیم داشت. پس همین که فرار مغز داریم معنیش اینه که ما در چنین جامعه‌ای قرار نگرفتیم. مایه تأسف این همه سرمایه دیگران از دست ما بگیرند بدون هزینه. واقعا مایه تأسفه که شما اینجوری جوانان با استعداد و مغزهای کشور رو فراری میدین. به اسم امر معروف و نهی از منکر به خصوصی ترین امور شخصی افراد وارد میشین. با پارتی بازی و باندبازی تمام فرصت‌های شغلی رو از همین نخبگان میگیرین. لازمه به اطلاعتون برسونم که آقای بزرگ چند سال پیش در یک اظهار نظر رسمی اظهار فرمودن که نخبگان و مغزها میخوان فرار کنن. خب بذارین فرار کنن، کسی جلوشون رو نگرفته. یک نکته بسیار مهم وجود داره. ندیدم من در خارج از کشور ایرانی که عاشق ایران نباشه. من ندیدم. بله عاشق ایرانن ولی از ترسشون حاضر نیستن بیان ایران زندگی کنن و این حاصل شرایطی که نظام مقدس به وجود آورده به وسیله همون متولیان اخلاق. خب صحبت از خارج نشینان شد، بعد نیست بالاخره از این اخبار داخلی در بیاییم بریم سراغ اخبار خارجی. مهمترین اخبار خارجی هم حول مسئله مذاکرات هسته‌ای با 5+1 میچرخه. بنابراین میریم پای صحبت‌های آقای ظریف تا از آخرین نتایج این مذاکرات سر در بیاریم. یک طرف موضوع اینه که تضمین بشه برنامه ایران صلح‌آمیزه. ما در این زمینه مشکلی نداریم. خب خدا رو شکر که شما مشکلی نداریم. اما مشکل اینجاست که اونا مشکل دارن. برای همین هم هست که هنوز دارن با شما چونه میزنن سر باز نگه داشتن یا بستن فردو یا آب سنگین عراق و تعداد سانتریفیوژهای نتنز. یعنی که یه جورایی اونا هنوز قبول نکردن که برنامه اتمی شما صلح‌آمیزه. طرف دیگه موضوع اینه که من فکر میکنم اون چه که لازمه طرف مذاکره ما بهش یک درک کاملی پیدا بکنه اینه که تحریم ها بی تأثیر بوده. بله؟ تحریم ها بی تأثیر بوده. تحریم ها بی تأثیر بودن؟ برای همین شما اینقدر دست و پا میزنین که این تحریم ها ظالمانن، ناحقن، باید همه تحریم ها یک جا برداشته بشن و تا یه خورده اونا پیش تحریم ها رو شل کردن شما به قول خودتون تونستین اقتصاد کشور رو از رکود خارج کنین. این یکی از موانعیه که هنوز ما در رسیدن به راه حل میبینیم که طرف مقابل واقعا احساس میکنه که این تحریم ها خیلی ارزش داره. آها، تحریم ها اصلا اثر ندارن. برای همینه که کمر اقتصاد کشور تا حالا 3 بار تا خورده زیر این تحریم ها. انگار میخوان یه بچه گول بزنن. من فکر میکنم اون چی که لازمه طرف مذاکره ما بهش یک درک کاملی پیدا بکنه اینه که تحریم ها بی تأثیر بوده. این یکی از موانعیه که هنوز ما در رسیدن به راه حل میبینیم که طرف مقابل واقعا احساس میکنه که این تحریم ها خیلی ارزش داره. اون چه که برای جمهوری اسلامی مهمه این است که تحریم ها از نظر نمادین باید برداشته بشه، نه اینکه حالا این تحریم ها تأثیر قابل توجهی داره. متاسفانه طرف مقابل این واقعیت رو هنوز درک نکرد. نه مانع واقعی بلکه اون مانع روانی که باید طرف مقابل ما ازش عبور بکنه موضوع تحریمه و اینکه تحریم نه کارآمدی در گذشته داشته و نه کارآمدی در آینده خواهد داشت، بلکه تحریم یک نمادی است
از نوع رابطه‌ای که وجود داشته و بعد این نماد شکسته بشه. نمادین واقعیت رو درک نکرده، مانع روانی طرف مقابل، تحریم کارآمدی نداشته. این نماد باید شکسته بشه. به اینا میدونی چی میگن؟ میگن هزیون ظریف. و در اینجا من خدمت شما عرض بکنم این دولت راستگویانه. راستگویان یه نمونهش همین الان ما هم دیدیم. البته منظور آقای روحانی از این جمله این بود که این دولت مثل اون دولت قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود دروغگو نیست، دروغگو هست، بدترم هست. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن جداً کوشا باشید. با تشکر از شما و با تشکر از تلویزیون اندیشه. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.